این روزا برای ماهایی که دوریم یه حس عجیبی وجود داره که انگار به هیچ جا تعلق نداریم. وقتی تو خیابونای اینجا قدم میزنیم بدنمون اینجاست ولی فکرمون تو کوچه‌های تهران، شیراز، زاهدان، کرمانشاه یا شهرهای دیگه است. این حالت معلق بودن آدمو فرسوده میکنه. انگار دیگه نه اون آدم سابق تو ایرانیم نه با این محیط یکی شدیم. یونگ به این حالت میگفت آستانه، جایی که تو نه در جای قبلی هستی نه هنوز به جای جدید رسیدی. تو ناخودآگاه ما وطن نماد مادره. وقتی خبرهای تلخ از ایران میرسه ما حس میکنیم مادرمون، منبع امنیتمون تو خطره. پس تو غربت یه اضطراب یتیمی بهمون دست میده. سعی میکنیم هی اخبار رو چک کنیم تا این فاصله رو کم کنیم، اما حقیقت اینه که این کار فقط ما رو تنهاتر میکنه. میشیم یه سایه‌ای که تو هیچ کدوم از این دوتا سرزمین حضور نداره. راهکار چیه؟ چطور تو این آوارگی روانی خودمون رو پیدا کنیم؟ یونگ میگه کسی که بیرون رو نگاه میکنه رویا میبینه و کسی که درون رو نگاه میکنه بیدار میشه. قدم اول اینه که بپذیریم که ما تغییر کردیم. ما دیگه اون آدم قبل مهاجرت نیستیم و این هیچ اشکالی نداره. این تضاد رو باید در خودمون بپذیریم. ما الان اینجا چالش هایی داریم که باید باش روبرو بشیم و براش بجنگیم. قدم دوم، وطن رو از یک پدیده بیرونی تبدیل کنیم به یک کیفیت درونی. فرهنگ، زبان، خاطرات و ارزش‌های ما همون وطنی هست که هیچ مرزی نمیتونه اون رو از ما بگیره. تمرین. امروز یه کاری انجام بده که پیوند تو با اون هویت اصلیت برقرار کنه بدون اینکه به اخبار وصل باشه. مثلا یه شعر بخون. به خط فارسی چیزی بنویس یا فکر کن چطور میتونی ارزش‌های فرهنگی تو همین جامعه که هستی به ثمر برسونی. وقتی تو غربت رشد کنی در اصل داری به ریشه ها تو ایران اعتبار میدی. یادت باشه ما آواره نیستیم. ما بذرهایی هستیم که باد ما رو به جای دیگه برده تا تنومندتر بشیم و به ریشمون در وطن کمک کنیم. اگه ما اینجا بشکنیم هیچ کمکی به ایران نکردیم. برام بنویس تو غربت وقتی دلت برای ایران تنگه چه کار میکنی که دوباره یادت بیاد کی هستی. بفرمایید امتحان کنید. نوش جان.